که خب در مقایسه با خرید کسب و کار بسیار کار سخت‌تر و پیچیده‌تری. من چرا میخوام یه کاری راه بندازم؟ آیا این به خاطر اینه که من دنبال اتونومی میگردم، میخوام استقلال داشته باشم؟ خیلی‌ها هستن که در مشاوره مثلا به ما میگن ما میخوایم یه کاری راه بندازیم که از روز اول به درآمد برسیم. ما که از یه کشوری مثل ایران میایم که خب سختی‌های بسیار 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 زیادی رو کشیدیم و این سختی‌ها باعث شده که این نوآوری در ما به صورت طبیعی تمرین بشه. که تخصص و توانایی اون کار رو حتما داشته باشن. علاقه ای رو میده که میشه بنزین شما در مسیر کارآفرینی. مثلا به کانادا چاره‌ای جز راه‌اندازی کسب و کار ندارم. حداقل با خودتون صادق باشین. چه کالایی میخوام عرضه بکنم، چه سرویسی میخوام بدم. الان در ایران مشغول ارائه یک سرویسم، این بهترین نقطه شروعه. این مدل درآمدیتون چیه؟ رونیو مدلتون چیه؟ احتیاج به مجوز دارم، احتیاج به لایسنس دارم، احتیاج به پرمیت خاصی دارم. یکی تمام اینها رو میشکنین و وارد جزئیات میشین. دوستان عزیز سلام، به 12مین قسمت فصل کارآگاهی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما خیلی خیلی خوشحالم. قبل از اینکه به موضوع این قسمت بپردازم میخوام ابراز همدردی بکنم با اتفاقی که الان داره در اوکراین میفته و صمیمانه امیدوارم که خدا یه توانی به هممون بده که بتونیم ریشه ظلم رو قطع بکنیم و به صلح و آرامش در دنیا برسیم. موضوعی که امروز میخوام راجع بهش صحبت بکنم راه اندازی کسب و کاره. ما در قسمت قبلی راجع به خرید کسب و کار صحبت کردیم. در این قسمت راجع به راه اندازی یک کسب و کار جدید میخوایم صحبت بکنیم که خب در مقایسه با خرید کسب و کار بسیار کار سخت‌تر و پیچیده‌تریه، به خاطر اینکه شما دارین این کار رو از اسکرچ یا از صفر شروع میکنین. به خاطر همین خیلی باید بیشتر دقت بکنین، نکات بهتری رو مد نظرتون داشته باشین که بتونین احتمال موفقیت خودتون رو در راه اندازی یک کسب و کار بیشتر بکنین. راه اندازی کسب و کار، معمولا کسی که یک کسب و کار راه اندازی میکنه اسمش میشه کارآفرین. کارآفرین از این لغت فرانسوی انترپرنور میاد که در لغت یعنی ماجراجو. در نتیجه وقتی که ما کارآفرین میشیم انگاری داریم وارد یک دنیایی از ناشناخته هایی میشیم که یک شخصیت و یک کاراکتر مخصوصی رو باید داشته باشیم برای اینکه بتونیم انتظار داشته باشیم که در کارآفرینی موفق باشیم. در نتیجه اولین نکته‌ای که من میخوام خدمتتون عرض بکنم، اولین توصیه‌ای که دارم برای اینکه فکر بکنین راجع به اینکه آیا من میخوام یه کاری رو راه اندازی بکنم یا نه، اینه که باید یه ارزیابی از خود یا یه سلف اسسمنت از خودتون داشته باشین که در این سلف اسسمنت به اولین چیزی که توجه میکنین دلیلشه که من چرا میخوام یه کاری راه بندازم. آیا این به خاطر اینه که من دنبال اتونومی میگردم، میخوام استقلال داشته باشم، میخوام تصمیمات رو خودم بگیرم، دنبال ایمپکت میگردم، میخوام یک تأثیری رو بذارم در جامعه‌ام یا کسایی که از بیزنس من میخوان بهره مند بشن، یا نه چون چاره‌ای ندارم، چون کار بهتری ندارم میخوام یه کاری رو راه بندازم. چرا؟ به این دلیل مهمه که به شما کمک میکنه انتظاراتتون رو مدیریت کنین. چون اگه انتظاراتتون رو مدیریت نکنین هیچ وقت چه در کار و چه در زندگی خوشحال نخواهید بود. در نتیجه چرا خیلی مهمه که صادقانه با خودتون راجع به چرا صحبت بکنین و ببینین به اون ریشه این که چرا میخواین یک کارآفرین بشین و سراغ این ماجراجویی برین یک نتیجه معقول و شفاف برسین. دومین چیزی که حتما بهتون توصیه میکنم اینه که راجع به شخصیت خودتون هم خیلی با ذهن باز واقعا فکر بکنین. کارآفرینی کار هر کسی نیست. صبر میخواد، استقامت میخواد. خیلی‌ها هستن که در مشاوره مثلا به ما میگن ما می‌خوایم یه کاری را بندازیم که از روز اول به درآمد برسیم. این در دنیای کارآفرینی هیچ وقت امکان نداره، به خاطر اینکه صبر یک المان جدایی ناپذیر از کاراکتریه که یک کارآفرین حتما باید داشته باشه. همچنین استقامت، به خاطر اینکه پستی و بلندی‌های خیلی زیادی داره برای راه اندازی یک کاری. همیشه همه چی به وفق مراد نیست و در نتیجه شما باید در شخصیت خودتون دنبال یک استقامت خاصی باشین که این استقامت به شما اجازه بده که بتونین قله ها رو رد بکنین و به قول معروف به سرپایینی بیزنستون برسین. نوآوری خیلی خیلی مهمه، چون همیشه تمام مشکلاتی که در یک کسب و کار راه میفته با راه‌های عرف و راه‌های نرم قابل حل نیست. در نتیجه شما باید از یک کریتیویتی و یه نوآوری ویژه‌ای برخوردار باشین که بتونین مسیر خودتون رو پیدا کنین. البته که کسانی که معمولاً مهاجرانی که از کشورهای در حال توسعه میان کانادا نوآوری خیلی خوبی دارن، به خاطر اینکه در اون سختی که در کشورهای خودشون تحمل کردن باعث شده که بای نیچر نوآور باشن. یعنی انقدر شرایط همیشه براشون سخت بوده که این نوآوریه رو همیشه تمرین کردن و به خاطر همین این یه پوینت خیلی مثبتیه برای ماها که از یک کشوری مثل ایران میایم که خب سختی‌های بسیار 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 زیادی رو کشیدیم و این سختی‌ها باعث شده که این نوآوری در ما به صورت طبیعی تمرین بشه. چیز دیگه‌ای که در کارآفرینی تو شخصیت خیلی مهمه عملگراییه.
خیلی‌ها هستن که میخوان یه کاری رو شروع بکنن، ماه‌ها رو صرف میکنن راجع به اینکه یک برنامه پرفکت در بیارن، در صورتی که هیچ چیزی پرفکت نیست. پس در نتیجه شما باید این خصلت عملگرایی رو در خودتون داشته باشین که همون اندازه‌ای که دارین فکر و تحقیق و برنامه‌ریزی میکنین به همون اندازه هم بتونین عمل بکنین، چون در عمله که یاد میگیرین، در عمله که اشتباه میکنین و از اشتباهاتتون درس میگیرین که باعث میشه بتونین به موفقیت بیزنستون کمک بکنین. و به نظر شخص خود من مهمترین چیز در شخصیت یک کارآفرین ایمانه، چون همونجوری که گفتم مثلا لغت انترپرنور از ماجراجویی میاد. ماجراجویی یعنی آگاهانه به سمت مجهول‌ها و نادانسته-ها رفتن و چیزی که شما رو در این مسیر نگه می‌داره واقعا ایمانه. ایمان به این که من میدونم چرا اینجام و میدونم که میخوام این کار رو انجام بدم و با استقامت و با ایمان میمونم و بالاخره این کار رو به سرانجام خواهم رسوند. در نتیجه این خیلی خیلی مهمه. پس اول به چرا فکر کنین، راجع به شخصیت خودتون با یک ذهن باز قشنگ آنالیز بکنید، ببینید آیا اون شخصیت لازم برای کارآفرینی رو دارید. و یه نکته خیلی مهمه دیگه در این سلف اسسمنتی که راجع به راه اندازی کسب و کار انجام میدین، تخصص و تواناییه. چون کسانی موفق میشن در کاری که راه میندازن که تخصص و توانایی اون کار رو حتما داشته باشن. یعنی اگر مثلا تخصص و توانایی شما در زمینه X الکی به خاطر اینکه فلانی یا بهمانی رفته در زمینه Y یه کاری کرده من حتما برم اون کار رو بکنم، به هیچ وجه دنبال اون نرین. چون اگر شما تخصص و توانایی رو داشته باشین، اون شخصیت مورد نظر کارآفرین رو داشته باشین، کامبینیشن اینها به شما اون پشن و اون علاقه ای رو میده که میشه بنزین شما در مسیر کارآفرینی. یعنی من تخصصشو دارم، تواناییشو دارم، شخصیتشو دارم و کامبینیشن اینها باعث میشه که اون تنهایی کارآفرینی رو بتونین در اون روزها، ماهها و یا حتی سالهای اول رد بکنین و به اون شکوفایی برسین. پس در نتیجه این سلف اسسمنت خیلی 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 کار مهمیه که حتما بهتون پیشنهاد میکنم با یک ذهن باز و با خودتون صادق باشین و این کار رو انجام بدین. حتی اگه در کیس فضای مهاجرت داریم فکر میکنین که خب من برای مهاجرت مثلا به کانادا چاره‌ای جز راه اندازی کسب و کار ندارم، حداقل به خودتون صادق باشین، چون این صداقت همونجوری که گفتم باعث میشه که بتونین انتظاراتتون رو درست مدیریت بکنین و سلامت روانتون رو در این مسیر بسیار دشوار نگه دارین. بعد از اینکه پس سلف اسسمنت رو انجام دادین، به این نتیجه رسیدین که من اون شالوده کارآفرینی رو دارم، تخصص و تواناییشو دارم، وقت این میرسه که خب حالا برم تحقیقات اولیه‌مو بکنم برای راه اندازی کسب و کار. توی تحقیقات اولیه شما باید چند تا سوال خیلی مهم رو به خودتون جواب بدین. اولین سوال اینه که کاری که میخوام بکنم چیه؟ چه کالایی میخوام عرضه بکنم؟ چه سرویسی میخوام بدم؟ و معمولا همونجوری که گفتم باید این رو برید ریشه این رو در تخصص و توانایی خودتون پیدا کنید. مثلا اگه من الان در ایران مشغول ارائه یک سرویسم، این بهترین نقطه شروعه که من میخوام همین سرویس رو بردارم، همین سرویس رو ارائه بدم. حالا اگه میخوام در ایران کارآفرینی بکنم یا بخوام در کانادا کارآفرینی بکنم فرقی نداره. سرویس رو باید بدونم چیه، کالا باید بدونم چیه، تعریف مشخصش رو بدونم که این چه کاریه که میخوام انجام بدم. دومین چیز مشتریه. من این کالا یا این سرویسی که دارم رو به کی میخوام بفروشم و این خیلی مهمه که دنبال اون کیه برین که مشتری ایدئال برای کالای من یا برای سرویس من چیه و کیه، و حتی به این فکر کنین که اون مشتری کجاست که من بتونم اون سرویس رو اونجا ببرم. البته که در دنیای امروز ما با توجه به تمام این پیشرفت‌هایی که در فناوری ما داشتیم، جغرافیا به اهمیت چندین سال پیش نیست، ولی همچنان هدف گذاری و تارگتینگ جغرافیایی حتی در بیزنس هایی که وابسته به جغرافیا نیستن بسیار بسیار مهمه. یه نکته دیگه که تو تحقیقات اولیه‌تون حتما باید فکر بکنین بعد از اینکه تصمیم گرفتین که اون کالا یا اون سرویسی که میخواین ارائه بدین چیه، به کی میخواین ارائهش بدین، اینه که مدل درآمدیتون چیه، رونیو مدلتون چیه، چجوری میخواین پول بگیرین. کالا رو میخواین بفروشین نقد بگیرین، کالا رو میخواین بفروشین ترم بگیرین، سرویس رو میخواین سابسکریپشنی بفروشین، اون پول چجوری باید در بیاد، چون بدون پول نمیتونین این بیزنس رو به صورت پایدار ادامه بدین. بعد از مدل درآمدی و آخرین چیزی که من به شما پیشنهاد میکنم که تو این تحقیقات اولیه بهش فکر بکنین، رقباست. واقعا بحث مهمیه. شما فکر کن که من میدونم چه کالایی دارم میخوام بفروشم، مشتریشم میدونم کیه، میدونم هم چه جوری میخوام ازش پول بگیرم، ولی اگر نرم دنبال رقبا ممکنه برم خیلی وقت بذارم راجع به این که این بیزنس رو بپرورونم، بعد به این نتیجه برسم که ای بابا کامپتیتورای من آلردی دارن هم بهتر هم ارزونتر از من این کارو انجام میدن. در نتیجه تو این فاز تحقیقات اولیه خیلی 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 مهمه
که وقتی به نتیجه رسیدین راجع به سرویس یا کالایی که میخواین ارائه بدین، به کی میخواین ارائه بدین و چجوری ازش پول در بیارین، راجع به این فکر بکنین که چه کسایی در اون بازار هدف شما دارن کار مشابه شما رو انجام میدن و اونها رو بنچمارک بکنین. بر اساس اونها به یک تصمیم منطقی برسین که آیا سرویس من وجه تمایز لازم رو داره برای اینکه من رو بتونه به اون مدل درآمدی برسونه یا نه. بعد از اینکه تحقیقات اولیه رو انجام دادین و توی تمام این موارد به خودتون چراغ سبز دادین، اینجا جاییه که باید وارد برنامه‌ریزی بشین. یعنی تمام این تحقیقات اولیه رو میذارین روی میز، یکی یکی تمام اینها رو میشکنین و وارد جزئیات میشین که معمولا این جزئیات رو ما در بازار به این میشناسیم که خب این جزئیات وقتی در میاد در قالب یک بیزنس پلان یا یک برنامه تجاری خودش رو نشون میده که این برنامه تجاری به شما کمک میکنه که بر اساسش در راه اندازی این کسب و کار قدم بردارین. یعنی با برنامه دارین حرکت میکنین. به قول معروف هیئتی نیست که توکل بکنیم و بریم ببینیم چی میشه. توکل که حتما لازمه، ولی یادتون باشه که تحقیق به همون اندازه لازمه. در نتیجه داشتن یک بیزنس پلان در توصیه سومی که من دارم بسیار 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 مهمه. حالا توی این بیزنس پلان شما چیکار میکنین؟ برخلاف اون تحقیقات اولیه که دارین، میریم وارد جزئیات بیشتر میشین. مثلا تبلیغ و بازاریابیم چجوریه؟ از چه راههایی میخوام تبلیغ کنم؟ چه جوری میخوام خودم رو به مشتری بشناسم و چقدر این تبلیغ و بازاریابی برای من هزینه داره که بعد بتونم از این هزینه ها استفاده بکنم، یک برنامه مالی برای بیزنسم داشته باشم. سایز بازار من چقدره؟ چقدر میتونم امیدوار باشم این یه بیزنسیه که دارم تعریف میکنم برای 3 سال یا برای 30 سال یا حتی برای 300 سال یا برای ابد دارم این بیزنس رو تعریف میکنم. سایز بازار بسیار بسیار نکته مهمیه. موقعیت جغرافیایی همونجوری که گفتم تو تحقیقات اولیه اینجام خیلی مهم میشه، چون توی موقعیت جغرافیایی اگر مثلا مشتریای من توی یه سابرب مشخص مثلا تورنتو هستن، من باید از تمام کانال‌های مرتبط که بتونن منو به اون جغرافیا برسونن استفاده بکنم. مجوز و محدودیت‌های قانونیم چیه؟ چه احتیاج به مجوز دارم، احتیاج به لایسنس دارم، احتیاج به پرمیت خاصی دارم، اونا رو باید چی کار بکنم؟ منابع انسانیم چیه؟ چند تا آدم میخوام؟ چه کارهایی میخوام بکنم؟ در نتیجه جزئیات بسیار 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 زیاد و مهمی هستند که هر چقدر زمان بیشتری روی شما در کار کردن روی این جزئیات بذارین به شما خدمت بسیار خوبی میکنه. چرا؟ چون در اولین کاری که برای شما میکنه اینه که خیالتون راحت میشه که دارین با یه برنامه بر اساس یک برنامه شفاف و مدون قدم برمیدارین، و در حالت دوم اینه که خیال شما رو راحت میکنه که حداقل اون دو دیلیجنس یا اون ارزیابی موشکافانه‌ای که مسئولیت هر کسی رو انجام دادین. در نتیجه هر اتفاقی بخواد بعدم بیفته حداقل سلامت روانتون رو میتونین حفظ بکنین که میگیم من بیگدار به آب نزدم. پس یه نکته دیگه هم که یادم رفت اینجا بگم زیر جزئیات بیشتر برای بیزنس پلان، یکی از مهمترین چیزهایی که حتما دعوتتون میکنم این رو داشته باشین، چه در قالب اون بیزنس پلانی که تدوین میکنین یا چه در اون برنامه‌ای که برای خودتون دارین، هدف مشخص و قابل اندازه‌گیریه. شما یه جایی باید بدونین که بیاین به خودتون بگین دمت گرم، آفرین، چقدر زحمت کشیدی و به اون هدفت رسیدی. در غیر این صورت فقط انگاری دارین میدوین، عرق میریزین و هیچ وقت نمیتونین به خودتون ببالین یا به خودتون افتخار بکنین برای رسیدن به اون مایلستون ها. پس در نتیجه داشتن مایلستون و داشتن اهداف مشخص قابل اندازه‌گیری بسیار بسیار در این مسیر مهمه. نکته دیگه ای که بعد از این توصیه دیگه ای که من به شما دارم به صورت ویژه برای بازارهایی که بهش شناخت کافی ندارین. یه زمان هست که شما مثلا نشستی در یک بازاری، داری یه کاری میکنی، میخوای بری در یک بازاری که بسیار شبیه به این بازاره کار بکنی، احتیاجت به منتورشیپ و گرفتن کمک ها و توصیه های حرفه‌ای کمتر میشه. ولی وقتی داری از یک بازاری مثلا بازار ایران میخوای بیای در یک بازاری مثل بازار کانادا یک کاری بکنی، حجم از چیزهایی که نمیدونی بسیار بسیار زیاده. در نتیجه حتما احتیاج داری برای یک اینجور ماجراجویی از کمک افراد متخصص استفاده کنی، منتور داشته باشی. مثلا اگه من میخوام برم یه کاری در زمینه ایکس را بندازم، خیلی خوبه از لینکدین میتونین استفاده بکنین. از دیگه الان چی میگم، دنیای سوشال میدیاست. آدم‌هایی رو پیدا بکنین که در اون حوزه تخصص دارن، میتونن به شما کمک کنن، درهایی رو برای شما باز بکنن که اون درها رو اگه خودتون بخواید برین باهاش به جنگی ممکنه سالها براتون طول بکشه. به قول معروف چرخ و خودتون اختراع نکنین. تجربه میگن دکتریه که بعد از بیماری سراغت میاد و بهترین دکتر تجربه دیگرانه. پس در نتیجه از تجربه دیگران حتما استفاده بکنین، از تخصص حتما استفاده بکنین، مخصوصا در زمانی که از یک بازار بسیار متفاوتی به یک بازار دیگری دارین میرین. پس سوالاتتون رو در بیارین. یعنی توی اون توصیه دوم و سومی که من به شما داشتم، تحقیقات اولیه و اون برنامه، لازم نیست خودتون به تنهایی تمام اینها رو
جواب بهش بدین، ولی خیلی خوبه که خودتون به تنهایی سوالاتتون رو در بیارین. چون وقتی سوالات شما مشخص باشه، هم منتور شما، هم وکیل شما، هم حسابدار شما، هم تمام افراد متخصصی که در نتورک شما قرار میگیره خیلی راحت‌تر و بهینه‌تر میتونن به شما کمک بکنن. در نتیجه مثلا خیلی وقتا هست که خیلی با ما مشاوره میکنن، اصلا هیچ ذهنیت راجع به کاری که میخوام بکنن ندارن، هیچ ایده ای راجع به کاری که میخوام بکنن ندارن. حالا ما در فرم خودمون معمولا با عرض شرمندگی با این دوستان اصلا کار نمیکنیم. به خاطر همین من به شما حتما دعوت میکنم که قبول مسئولیت بکنین. اون اتفاقات اولی رو که حتما باید انجام بدین رو خودتون انجام بدین، سوالات مشخصتون رو در بیارین و با این سوالها وارد دنیای حرفه‌ای بشین که بتونین کمک‌های حرفه‌ای بگیرین که جواب سوالاتتون در بیاد، که جواب اون سوال‌ها بهتون کمک بکنه که بتونین در این ماجراجویی بسیار بسیار بهتر و بهینه‌تر قدم بردارین. و آخرین چیزی هم که گفتم واقعا همون در کارآفرینی ایمان بسیار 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 نکته مهمیه. تحقیقاتتون رو انجام بدین، ایمانتون رو نگه دارین و من مطمئنم که در کاری که میکنین حتما موفق خواهین شد. با ما در تماس باشین، سوالاتتون رو برای ما بفرستین. من نقطه این قسمت رو همینجا میذارم. امیدوارم که توصیه‌ای که بهتون کردم به دردتون خورده باشه. تا قسمت دیگه، خدا نگهدار.